سلام دوستای عزیز، امیدوارم خوب صحتمند باشید. امروز من خواستم هک کردن فیسبوک را به زبان فارسی آموزش بدم. بعضی از هموطنان ما نمیتوانند به زبان انگلیسی آشنایی ندارند، اما نمیتوانند این ویدیو آموزنده را درست تماشا کنند و امروز من خواستم به شکل زبان فارسی آموزش بدم. در نخست ما در یکی از براوزرها می‌رویم. امروز هک کردن فیسبوک را آموزش می‌دهم و در اینجا می نویسیم زون URL از یادتان نرفت، باید بنویسیم و در اینجا سایت نخست را انتخاب میکنیم و این صفحه میاد. من پیش از پیش در این صفحه لوگین بودم، اما نو میخوایم لوگ اوت کنم به خاطر که بر شما خوبتر بیاموزم. و زمانی که لوگ اوت کردم این صفحه میاد. اگر شما خودم اکانت ندارید در این سایت میتونید ساین اپ کنید و یک اکانت بسازید، اما من در این سایت یک اکانت دارم به نام اسمت الله سروری. زمانی که لوگین کردم این صفحه حاضر می شود و شما می توانید فیسبوک هک کنید، جیمیل، کلش آف کلان. با این لینک ها می توانید دوست های خود را فریب دهید. در نخست من می خواهم فیسبوک چنج کالر را هک کردن را برای شما یاد بدم. شما می خواهید اگر کس را هک کنید لینک این را انتخاب کرده و برایش میفرستید. اگر می خواهید فیسبوک من رنگارنگ شود لطفا در این سایت بیایید یا داخل شوید. وارد شوید. و بعد از 4 ثانیه این صفحه از بین میرود. باز صفحه اصلی وارد می شود. در اینجا نمایش می دهد اگر فیسبوک شما می خواهد رنگارنگ شود لطفا در این سایت بزنید. در اینجا انمی سایت را کپی کرده کنترل سی و بر یکی از دوستایتان بفرستید و بگویید اگر می خواهید فیسبوک شما رنگارنگ شود لطفا در این سایت وارد شوید. ببینید زمانی که من فیسبوک گفت اگر میخوای رنگارنگ شود فیسبوک لطفا وارد کو ایمیل آدرس را. زمانی که من ایمیل آدرس خود را وارد میکنم فیسبوک من هک میشه و این صفحه از بین میرد و در ما کدام صفحه نمایش نمیداد. یک تب نو جدید میسازیم و در اینجا همچنان زون URL نوشته میکنیم. زمانی که نوشته کردیم و سایت نخست را انتخاب کردم و شما میبینید که تمام ویکتیم های من 8 دانه است و در 24 ساعت 2 دانه شده و میخواید اگر ویکتیم های خود را ببینید بالای ویکتیم کلیک کرده میتونید ویکتیم خود را ببینید و هر کسی که فیسبوک وارد همین سایت شده شما میتونید پسورد و یوزرنیم آن را ببینید. تشکر از دیدنتان. لطفا لایک و سابسکرایب کنید ویدیو مرا تا من بتوانم برای شما ویدیوهای خوب دیگر هم بسازم. تشکر. خدا حافظ.